بعد یه روز خسته کننده نشستی و داری قهوه‌تو میخوری، اینستاگرامتو چک میکنی، کلی لباسای قشنگ میبینی، کلی ایده غذاهای سالم. با خودت فکر میکنی منم باید از فردا شروع کنم، ورزش کنم، غذاهای سالم بخورم، کارهای مفیدتری انجام بدم. صبح که از خواب پا میشی میگی امروز دیگه روز منه، اما بعدش یادت میفته که کلی کار داری که بعد انجام بدی. صبحونه بچه ها رو بدی، بچه ها رو ببری مدرسه، خرید کنی، کلی کار خونه داری. با خودت فکر میکنی بهتره بذاریش برای فردا. به نظرت چه اتفاقی افتاد؟ چی باعث شد که اون انرژی زیادی که دیروز برای شروع داشته باشی و انقدر مصمم بودی رو نداشته باشی؟ به نظرت چی رو باید تو خودت تقویت کنی؟ یا به چی احتیاج داری؟ انگیزه یا دیسیپلین؟ برای اینکه بدونی چی تو رو در نهایت به اهدافت میرسونه، بهتر اول معنی این دو رو بدونی. خیلی افراد فکر میکنن انگیزه یا دیسیپلین تقریبا یه معنی داره، اما اینا دوتا مفهوم کاملا جدا از همدیگه است. و اینکه افرادی همیشه موفق هستن یا بعد از شکست خوردن دوباره به جایگاه قبلشون یا حتی بالاتر برمیگردن، در همینه که تفاوتشو میدونن. انگیزه نیروییه که ما رو به سمت یک اقدام یا عملی سوق میده و به این معنیه که ما برای انجام هر کاری ابتدا نیاز به انگیزه برای انجام اون کار داریم تا بتونیم سختی‌ها و مشکلات اون رو تحمل کنیم و به راه خودمون ادامه بدیم. دیسیپلین یعنی خودانضباطی، توانایی انجام کاری که باید در زمان مناسب انجام بشه، جدا از اینکه آیا در اون لحظه انجام اون کار رو دوست داشته باشیم یا نه. برای شکلگیری یک نظم درونی باید هر روز با خودت بجنگی. مثلا میتونم زودتر از خواب بلند شم، میتونم این شکلات رو نخورم، و هر بار که به نفس خودت پیروز میشی احساس توانمندی و موفقیت بیشتری میکنی. بر اساس اونچه که روانشناسا گفتن و کتاب معرف 21 روز تا رسیدن، با تکرار هر کاری در 21 روز یا 3 هفته میتونی اون کار رو به عادت تبدیل کنی و این یک کار دشوار اما شدنیه و این تفاوت انسان‌های موفق و انسان‌های ناکام در رسیدن به خواسته هاشونه. از تفاوت‌های انگیزه یا موتیویشن در زندگی با نظم یا دیسیپلین در اینه که انگیزه یه روز وجود داره و روز دیگه نه. یه روز با انرژی هستیم و فکر می‌کنیم این قدرت رو داریم که هر اونجا که می‌خوایم برسیم، و روز دیگه ممکنه با ناامیدی تمام از خواب بیدار بشیم. اما با نظم داشتن و دیسیپلین، حتی در روزی که هیچ انگیزه‌ای نداریم، به خاطر داشتن نظم روزانه تمام کارهایی که باید بهش برسیم و انجام میدیم، حتی اگه یک روز قدم ما کوچیک باشه. مهم اینه که یک قدم به جلوتر رفتیم و این خودش مهمه، چون جلو رفتن بهتر از ساکن موندنه و این خودش در پایان روز انگیزه خیلی خوبیه و حتی باید به خودمون افتخار کنیم، چون ما تو بی انگیزه ترین شرایط و زمان به کار خودمون ادامه دادیم و جلو رفتیم. مهمترین چیزی که در تمام افراد معروف در حوزه‌های انگیزشی بهش اشاره شده اینه که عمل مداوم رویا رو به واقعیت تبدیل میکنه و آنچه به صورت روزانه و هر روز و مداوم انجامش میدیم چیزیه که مهمه. مهم اینه که بدونین این کار بسیار ساده است، اما اصلاً کار آسونی نیست.
اما مثل هر کاری با تمرکز و پشت کار شما میتونید اونو برای خودتون راحت و ساده کنید. برای این کار شما باید اهداف خود رو در مورد تمام بخش‌های زندگیتون بنویسید. مهمترین بخش‌های زندگی عبارتند از کار، خانواده، روابط اجتماعی، ذهن آگاهی، مالی و سلامتی. بعد از اینکه اهداف خودتون رو مشخص کردین، باید هر هدف رو به 2 قسمت دسته‌بندی کنین. اینکه کجا هستین و کجا میخواید باشید. مثلا در قسمت کجا هستید، در مورد خودتون میتونین بنویسین: خیلی دلم میخواد ورزش کنم اما تایم کافی ندارم. احساس خستگی میکنم. همیشه میگم از فردا شروع میکنم ولی نمیشه. دلم میخواد مصرف شیرینیجاتمو کم کنم اما خیلی برام سخته. و برای همین هدف در قسمت کجا میخواهید باشید که خیلی مهمه که به زمان حال باشه باید بنویسین: من شخص فعالی هستم، هر روز ورزش میکنم، من رژیم سالمی دارم، خودم و بدنم رو دوست دارم و عادات غذایی سالمی رو دنبال میکنم. بعد از انجام این کار تمام هدفهاتون رو بر اساس اولویت طبقه بندی کنین و از اونا شروع کنین. و مهمترین چیزی که باید به اون پایبند باشین اینه که هر روز از خودتون بپرسین: امروز چه کاری باید انجام بدم که 1 قدم به هدفم نزدیکتر باشم، و سعی کنین به اون پایبند بمونین. یکی از اهداف مشترکی که رسیدن به اون برای بسیاری از مردم سخته، که البته خودم جز اون دسته بودم، بیدار شدن صبح زود و در تایم مشخصیه. وقتی شما انگیزه و هدف خودتون رو مشخص کردین، وقتی زمانی رو برای بیدار شدن تعیین میکنین، باعث میشه که وقت بیشتری برای انجام و رسیدن به اهداف خودتون داشته باشین. ممکنه شما به خودتون فکر کنین: من خیلی از ساعتهای روز و کاری ندارم و بیکارم و برام فرقی نمیکنه کی بیدار بشم. اما مسئله همینجاست. در ابتدای روز شما سرحال‌تر هستین و به دلیل آرامش و سکوتی که وجود داره با تمرکز بیشتری میتونین به اهداف خودتون برسین و برنامه ریزی کنین. همچنین این کار خودش باعث انگیزه دار شدن در شما میشه و باعث مفیدتر شدن اون روز برای شما میشه. و مهم اینه که بدونین برای اینکه کاری تبدیل به عادت بشه، شما باید هر روز اون کار رو انجام بدین، حتی روزهای آخر هفته. و همین 1 عادت بهتون قول میدم باعث پیشرفت فراوانی در زندگی شما میشه. یا مثلا هدف شما رفتن به باشگاه بدنسازی و خوش‌اندام شدنه و اصلا اهلش نیستین. ابتدا باید بدونین که هر کاری رو باید برای خودتون آسون و راحتش کنین. چطوری میشه این کارو کرد؟ با کوچیک کردن و ساده کردن اون کار. مثلا برای صبح بیدار شدن، شما هر روز یا هر هفته سعی کنید فقط 1 ربع زودتر بلند بشین. و وقتی بدن شما به این ساعت عادت کرد، اون رو به نیم ساعت زودتر در روز تغییر بدین. ممکنه بعد از گذشت 2 ماه ببینین که تونستین 2 ساعت یا حتی بیشتر زودتر از زمانی که قبلا بیدار می شدین بیدار بشین. و همین باعث به وجود اومدن انرژی بیشتر در انجام کارهای روزانه شما میشه. و قول میدم هر تغییر هر چند کوچک اما مثبت، در صورتی که 1 سال به طور مداوم اون کار رو انجام بدین، باعث تغییرات بزرگی در زندگی شما میشه. یا مثلا شما برای باشگاه نرفتن دنبال بهونه این و هر روز اونو عقب میندازین یا به شنبه بعدی موکولش میکنین. از همین الان شروع کنین. تصمیمتون رو بگیرین و فردا فقط برای 1 رو به باشگاه برین و تو اون فضا باشین. حتما ثبت نام کنین. حتی شده برای 8 جلسه. اما خودتون رو موظف کنین که به اونجا برین. ابتدا ذهن شما بهتون میگه من اینجا چی کار میکنم؟ من اون قدم چاق نیستم. اصلا کی به من نگاه میکنه؟
من که پارتنری ندارم. یا دیگه همه میدونم بعد زایمان بدن افت میکنه، کسی از من انتظاری نداره و هزار تا فکر دیگه. ولی همچنان از دیدن خودتون با لباس دلخواهتون جلوی آینه هراس دارین. پس کسی که براش مهمه خود شما هستین و شما مهمترین علت هستین. شما مهمترین شخص زندگی خودتونین. پس به خواسته های درونی خودتون گوش بدین. پس سعی کنین کارا رو برای خودتون ساده تر کنین. صبح بلند بشین، همون صبحونه همیشگی بدون رعایت رژیم غذایی خودتون رو بخورین و فقط به یک چیز انگیزشی گوش کنین. یه پادکست انگیزشی که باعث میشه پر انرژی تر روز خودتون رو آغاز کنین و به باشگاه برین. من خودم این تمرین رو بارها انجام دادم و برای روزایی که افکار منفی داشتم یا هیچ انرژی نداشتم برای انجام هیچ کاری به من کمک کرد و حتی انگیزه قوی در من به وجود آورد و حال بد من رو به حال خوب با افکار خوب در پایان روز تبدیل کرد. شما وقتی اول صبح که شروع یک روز جدیده به یک چیز مثبت گوش میدین که میگه امروز روز توئه، امروز روز خوب و قشنگیه، سپاسگزار باش، آروم باش، تو توانگری، تو میتونی، و وقتی فقط برای نیم ساعت گوش میدی دیگه جایی برای افکار منفی تو ذهن تو باقی نمیمونه. پس فردا که بلند میشی کمی با انگیزه تر به باشگاه میری، کمی زودتر بلند میشی. حتی اگه بازم کار خاصی انجام ندی این خودش مرحله اوله و کم کم شروع میکنی به ورزش، کم کم شروع میکنی به خوردن غذاهای سالمتر و هر روز یک تغییر کوچیک به غذا و ورزش روزانت میدی و بعد از مدتی میبینی چقدر تغییر کردی و این تغییر فقط در ظاهر تو نیست. تو برای انجام کارهای دیگه هم انرژی بیشتری داری. به خاطر غذاهای سالم و سبک زندگی سالم حتی ممکنه با افرادی که قبلا برای خوردن غذاهای ناسالم با اونا وقت میگذرونی نتونی وقت کافی داشته باشی و با افراد جدیدتری آشنا بشی که اهدافی مثل تو داشته باشن و تو رو هم به اهدافت نزدیکتر کنن و فقط با یک هدف و یک تغییر کوچیک تغییرات بسیار بزرگی رو در زندگی، در ظاهر و در باطن خودت میبینی. پس برای روزهای بعدی باز بیشتر و بیشتر تلاش میکنی و این باعث یک نظم و دیسیپلین در انجام کاری میشه و وقتی تونستی در یک کاری نظم داشته باشی اون رو در ابعاد دیگه زندگیت هم به کار میبری و بهت قول میدم در طول چندین سال تو ممکنه به آدمی تبدیل بشی که همیشه میخواستی، به جایگاه و اهدافی برسی که همیشه میخواستی و همه اینها از یک تصمیم خیلی کوچیک شروع شد. پس از امروز به هر کاری که انجام میدی و هر تصمیمی که میگیری آگاه باش، چون هر تصمیم هر چند کوچک و ناچیز تغییرات بزرگی رو به همراه داره. چه بهتر که در جهت بهتر شدن و پیشرفت تو در زندگیت باشه.